سلام دوستان، خوش آمدید. میشه گفت خرداد ماه تیر ماه هر سال فصل امتحانات پایانی تقریبا در همه جای دنیاست. اگر شما هم دانش آموز یا دانشجو هستید باید بگم خوش به حالتون. تنها کاری که دارید یادگیریه. یادگیری مهمترین عادتیه که باید هممون در زندگی یادش بگیریم. در این ویدیو همراه با شما در مورد این صحبت میکنیم که چطور میشه مؤثرتر یاد گرفت. آیا رازی پشت یاد نگرفتن هست؟ چرا درس‌ها رو یاد نمیگیریم؟ راستی هنوز آمپول یادگیری نیومده؟ This will feel a little weird. این آمپول یادگیری چقدر وحشتناکه. همون شب امتحان بخونیم فرداش بریم سر جلسه که بهتره. حتما شما هم بیل گیتس رو میشناسید. چند سال پیش درباره ریچارد فاینمن صحبت کرده بود. نظرش این بود که فاینمن بهترین آموزگاری بوده که خودش در زندگی هیچ وقت نداشته. دلیلش هم اینطور میگه که فاینمن جدا از افتخارات بزرگی که داشته، معلم فوق‌العاده‌ای بوده و میتونسته پیچیده ترین مفاهیم فیزیک رو به کسایی که هیچ چیزی درباره فیزیک نمیدونن هم آموزش بده. حتما میپرسید ریچارد فاینمن کیه؟ چه ربطی داره به موضوع آموزش که ما می‌خوایم در موردش صحبت کنیم؟ قبل از اینکه درباره فاینمن بدونیم و همچنین تجربه خودم از یادگیری رو براتون بگم، بیاید به 5 توصیه پروفسور کندیس استیل از دانشکده آموزش دانشگاه استنفورد و مدیر علوم آموزشی در آمازون گوش بدیم. توصیه اول: علامت گذاری یا هایلایت نکنید. به جاش نوت برداری کنید. پروفسور فیل میگه که هایلایت کردن جملات یا زیرشون، بالاشون، روشون خط کشیدن فقط باعث اتلاف وقت میشه. یعنی کشیدن خط زیر یه جمله یا ماژیک فسفوری کشیدن عامل موثری برای نشستن اون جمله در مغز نخواهد بود. پس به جاش چیکار کنیم؟ فیل میگه هر وقت دیدید نکته‌ای مهمه، سعی کنید اول درکش کنید، بعدش با جملات خودتون بنویسیدش. توصیه دوم: سختی ها رو بپذیر و به پیشوازشون برو. پروفسور فیل میگه که اکثر اوقات استدلال دانش آموزا اینه که چون من این مطلب رو سریع خوندمش پس یعنی خیلی خوب یادش گرفتم، ولی اگه موقع خوندن بابتش دارم سختی میکشم پس نتیجهش اینه که نمیتونم اون رو یاد بگیرم. همین استدلال وسوسه‌ایه که دانش آموزا اون درس سخته رو نخونن و بیخیالش بشن. از نظر فیل بهترین استراتژی میتونه شروع از همون مبحث سخت و گیج کننده باشه. توصیه سوم: شب امتحانی نباشید. این توصیه رو که سالهای سال معلمای خودمون هم همیشه بهمون میکردن، ولی واقعیتش اینه که شب امتحان تا صبح بیدار موندن و درس خوندن اتفاقا نتیجه خیلی مثبتی هم در نتیجه امتحانمون داره. هممون تست کردیم این رو. ولی خب اگه دقت کرده باشید بلافاصله بعد از امتحان، چون همه درس‌ها رو داخل حافظمون چپونده بودیم، از یادمون میرن. در واقع اون درس‌ها هیچ نتیجه‌ای در زندگیمون نداشتن و نخواهند داشت. به جای این شب امتحانی بودن باید با فاصله‌های مشخص در طول زمان درس‌ها رو خوند. درسته که به هر حال درس‌ها رو دوباره فراموش می‌کنیم، اما با یک بار مرور کردن دوباره همه رو میتونیم به خاطر بیاریم. توصیه چهارم: آماده دریافت بازخورد باشید. هممون نقاط مثبتمون رو میدونیم، ولی شاید از اون منفی‌ها زیاد خبر نداشته باشیم. پروفسور فیل میگه که خیلی خوبه دانش آموزا گوششون برای انتقاد باز باشه. همیشه انتقادها باعث پیشرفت میشن. توصیه پنجم و پایانی: مصمم باشید. دیدید حتما دیدگاه رایج اینه که ریاضیم خوبه ولی حفظیاتم اصلا خوب نیست، یا برعکسش خدای حفظیاتم ولی ریاضیم در حد صفره. پروفسور فیل میگه که میدونیم هممون دارای نقاط ضعف و قوت متفاوتی هستیم، اما این دلیل نمیشه که بگیم ما هیچ وقت نمیتونیم بعضی از درس‌ها رو یاد بگیریم. مثلا ریاضیات نمیتونیم بگیم سیمکشی مغزمون فقط برای بعضی موضوعات جواب میده. دلیلش تنها و تنها تمرین نکردن و کمکاریه. مطمئن باشید هممون ظرفیت یادگیری همه چیز رو داریم. اول ویدیو کمی در مورد ریچارد فاینمن صحبت کردم. من خودم رشته دبیرستانیم ریاضی فیزیک بود، ولی فاینمن رو نمیشناختم. شما میشناسیدش؟ I mean that from my knowledge of the world that I see around me, I think that it is much more likely that the reports of flying saucers are the... فاینمن فیزیکدان برنده جایزه نوبل. نظریه معروف الکترودینامیک کوانتومی، تحقیقاتش درباره نانوتکنولوژی و فیزیک ذرات معلق فقط بخش کوچیکی از افتخاراتشه. And we always try to guess the most likely explanation
keeping in the back of the mind the fact that if it doesn't work, البته فاینمن فقط یک فیزیکدان باهوش نبوده، شاعر، نقاش و یک نوازنده آماتور ساز داربوکا هم بوده. چیزی که فاینمن رو از فیزیکدانا و دانشمندای هم عصر خودش متمایز میکنه نگرشش به یاد دادن و یادگیری و قدرتش در ساده سازی مفاهیم پیچیده بوده. Or what's worth what. And if the people in the Swedish Academy decide that X, Y, or Z wins the Nobel Prize, then so be it. روشی که فاینمن خودش از زمان دانشجویی در دانشگاه پرینستون استفاده کرده و هنوز هم در دانشگاه MIT بین دانشجوها رایجه اینه که دفتری رو برمی داشته و روش می نوشته چیزهایی که نمیدونم. بعدش 4 تکنیک رو برای یادگیری در نظر می گرفت. اول، موضوعی که میخوای در موردش یاد بگیری رو در بالای کاغذت بنویس. دوم، سعی کن موضوعی که در موردش مطالعه کردی رو به دیگران یاد بدی. از ساده ترین جملات برای یاد دادن به دیگران استفاده کن. سوم، بازبینی کن. موقعی که داری سعی میکنی به دیگران یاد بدی، متوجه کمبودا و نقصای خودت هم میشی. به کتاب‌ها، نوشته‌ها و جزوهات برگرد و ذهنت رو دوباره شارژ کن. تلاش کن دوباره به دیگران با زبون ساده یاد بدی. چهارم، سعی کن طوری یاد بگیری که حتی اگر درس رو برای یک کودک هم توضیح بدی اونم متوجه منظورت بشه. لازم نیست از اصطلاحات پیچیده در یاد دادنت استفاده کنی. میدونید من خودم هم با فاینمن و این تکنیکاش آشنا نبودم، اما زمانی بدون اینکه بدونم شروع کردم استفاده کردن از این تکنیک‌ها. 9 سال پیش ترکی یاد گرفتن و یاد دادن من در یوتیوب دقیقاً به همین روش اتفاق افتاد. بر حسب تجربه خودم میتونم بگم تکنیک‌های فاینمن رو میشه در یک جمله خلاصه کرد. برای یاد گرفتن یاد بده. به نظرم هیچ لازم نیست معلم یا متخصص باشیم که بتونیم این توصیه‌های ساده رو به دیگران هم بکنیم. فقط کافیه بدونیم در طول زندگی دانش آموزیم و به دیگران هم بگیم امروز این چیزا رو یاد گرفتم، بیا به تو هم یادشون بدم. میدونی وقتی این کار رو انجام بدی، یعنی برای یاد گرفتن به دیگران یاد بدی، اون زمان بدون اینکه با تکنیک‌ها و روش‌های فاینمن یا پروفسور تیل آشنا باشی، در واقع روش‌های اونها رو انجام خواهی داد. این بود توصیه‌ای که فکر کردم میتونه در این فصل امتحانات براتون مفید باشه و به دردتون بخوره. اگه که این ویدیو مورد استفادهتون قرار گرفت خیلی خوشحال میشم که لایکش کنید و اگر هنوز عضو این کانال نشدید لطفاً روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید. این روزا که همه ما همچنان محکوم به خونه موندن و در عین حال امتحان دادن هستیم، لازمه که دست به تغییر بزنیم. در واقع خواسته تغییر در همه ما هست، اما گاهی اوقات روزمرگی‌ها باعث فراموشی خواسته هامون میشن. در این دوره اگه بتونیم عادات نادرستمون رو به روش‌های درست تغییر بدیم، در دوره‌های بعدی زندگی هم توانایی تغییر و شکل دهی به خواسته هامون رو خواهیم داشت.